میدونی چیه؟ وقتی ولم کردی رفتی، حس کردم تو این دنیا خیلی تنها موندم، کاملا تنها. زویا، من نمیخواستم ناراحتت کنم، فقط میخواستم رابطمون رو حفظ کنم. بابا جان 2 تا گزینه بهم داده بود، یا تو رو ترک کنم یا اون خونه رو. زویا، من خونه رو ترک کردم، اما ترک کردن تو برام مثل خودکشی میمونه. فقط مرگ میتونه ما 2 تا رو از هم جدا کنه، هیچ کس دیگه ای نمیتونه. خانوادت هیچ وقت نمیذارن با هم باشی. زویا، ما یکی شدیم. عقد مهمترین قسمت ازدواجه که ما هم که عقد کردیم، بقیه رسومات دیگه هیچ اهمیتی ندارن. تو فقط همین یادت باشه که من باور کن خیلی دوست دارم زویا. نمیخوام یه مو از سرت کم بشه. نگاه کن، این حناتم نشون میده که تو هم عاشقمی. تو کی جانے پیار میرا، میں کرا انتظار تیرا